چیزی شده؟ به نظر میاد گریه کردی. این اشکا هدیه توه به من. میدونم عروسی سنم به هم خورد. برای همینم باید خیلی ناراحت باشی. از این ناراحتم که تو رفتی و با وسیم عروسی و ملغا کردی. وای، پس تو یواشکی فالگوشم وای میستی. وقتی شوهر خیانت میکنه زنم مجبور میشه این کارا رو بکنه. ببین زهرا، من قبل از تو با سنم ازدواج کردم. اینجا کسی به کسی خیانت تو نکرد. حق منو گرفتی و دادی به سنم. الان نمیخوام چیزی بشنوم، باشه؟ مجبوری که بشنوی. تو همراه من بودی، کمکم کردی، الان یهویی چه اتفاقی افتاده؟ هیچ زنی نمیتونه با حبو کنار بیاد. باهاش کنار بیا. مجبوری که کنار بیای. سنم عشق منه و تو اجبار منی.